ما چند سال قبل از این بحث تهاجم فرهنگی رو مطرح کردیم. بعضیا اصل تهاجم رو منکر شدن، گفتن آقا چه تهاجم. بعد یواش یواش دیدن که نه ما میگیم، خیلی از کشورهای غیر غربی هم مسئله تهاجم فرهنگی رو مطرح میکنن، میگن غربی ها به ما تهاجم فرهنگی کردن. بعد دیدن که خود اروپایی ها هم میگن آمریکا به ما تهاجم فرهنگی کرده. این توی لابد دیدید خوندید که فیلم های آمریکایی، کتاب های آمریکایی چه تهاجم فرهنگی به ما کردن و دارن فرهنگ ما رو تحت تاثیر قرار میدن. بعد بالاخره به برکت قبول دیگران این حرف ما هم مورد قبول خیلی از کسانی که قبول نمی‌کردن قرار گرفت. تهاجم فرهنگی یه واقعیتی است. صدها رسانه، حالا من که میگم صدها میشه گفت هزارها، منتها حالا بنده چون خود تو این زمینه‌های آماری دلم میخواد احتیاط کنم میگم صدها رسانه صوتی، تصویری، اینترنتی، عرض کنم که مکتوب در دنیا دارن کار میکنن با هدف ایران، نه اینکه دارن کار خودشونو میکنن. یه وقت هستش که فرض کنید که رادیوی فلان کشور یا تلویزیون فلان کشور یه کاری داره برای خودش میکنه. این نیست اصلا. هدف اینجاست با زبان فارسی، با وقت استفاده فارسی زبان یا ایرانی، عنصر ایرانی، این رو تطبیق میکنن، مسائل ما رو رصد میکنن، بر طبق اون مسائل موضوعات و عرض کنه که محتوا برای رسانه خودشون تهیه میکنن. یعنی کاملا واضحه که هدف اینجاست. خودشون هم میگن، انکارم نمیکنن. بنابراین تهاجم فرهنگی یک حقیقتی است که وجود داره. میخوان بر روی ذهن ملت ما و بر روی رفتار ملت ما اثرگذاری کنن. این نوجوان، حتی کودک، این بازی های اینترنتی از جمله همینه. این اسباب بازی هایی که وارد کشور میشه از جمله همینه که من چقدر سر قضیه اسباب بازی، تولید اسباب بازی داخلی معنیدار و جذاب هرس خوردم با بعضی از مسئولین این کار که این کار رو دنبال بکنن.